سلام دوستان، وقت بخیر. علیرضا خزایی نژاد هستم با دوره پروژه محور فروشگاه اینترنتی با اسپی داتا دیویسی در خدمتتونم. هدف از این دوره آموزش 0 تا 100 طراحی، پیاده سازی و کدنویسی یک فروشگاه اینترنتی است که در نهایت شما قادر خواهید بود این پروژه رو تو فضای سرور یا هاست آپلود کنید و از اون استفاده کنید. اما تو که در انتهای صفحه میبینید لینک کانال تلگرامی من اونجا هستش. دوستان اگر سوالی داشتن میتونن از طریق آیدی من که توی دیسکریپشن کانال ذکر شده سوالاتشون رو بپرسن، من در خدمتشون هستم. ارزم به حضورتون توی سرفصل‌هایی که برای این دوره توی کانال گذاشتیم یه سری مطالب رو حالا قرار اینجا بهتون آموزش بدیم. تفاوت دوره ما با دوره دیگه این است که این مطالب قرار نیست به صورت جزایر جدا از هم و یا به صورت تئوریک آموزش داده بشه. این مطالب رو ما قرار روی پروژه و به صورت حالا تجاری و کدنویسی پیش ببریم و با توجه به هر بخش و هر موضوعی که داریم بخشی از سرفصل ها رو حالا توی اون ویدیو آموزشی خدمتتون به صورت عملی و کدنویسی آموزش میدم. یک سال خیلی از دوستان ممکنه داشته باشن که این دوره برای چه افرادی مناسب هست. این دوره برای افرادی که یک دانش سطحی از کدنویسی با سی شارپ، یعنی در حد آشنایی با سینتکس سی شارپ، HTML، CSS، jQuery، جاواسکریپت و آشنایی با فریمورک بوتسترپ دارن دوره مناسبی هستش و حالا لزوما نیازی نیست که حتما تحصیلات آکادمیک زیادی باید دوستان داشته باشن که بخوان از این دوره استفاده کنن. افرادی که حالا قصد خود اشتغالی دارن یا میخوان به صورت فریلنس کار کنن یا افرادی که دانشجو بودن و میخوان پروژه تجاری داشته باشن، این دوره به شدت مناسب این افراد هست و میتونن در انتهای دوره با مطالبی که من توی این دوره میگم اگر با دقت گوش کنن و یاد بگیرن از 0 تا 100 یک پروژه فروشگاهی رو کامل بیارن بالا و نمونه کار داشته باشن. ارزم به حضورتون مطلب دیگه این که حالا چه پیش نیازهایی قراره برای اجرای پروژمون نیاز داشته باشیم. من نرم افزار یا آیدی ویژوال استودیو رو نصب کردم چون قراره تو اون کد بزنم. ویژوال استودیو 2019 دارم و پیشنهاد میکنم این آیدی رو شما هم نصب کنید. برای اجرا هم مرورگرهای فایرفاکس و گوگل کروم هست که باز خود من ترجیحاً به فایرفاکس هست و از این مرورگر استفاده میکنم و آخرین مورد هم SQL سرور و منیجمنت اون هستش. من خودم پیشنهادم این است که از SQL 2014 به بالاتر دوستان استفاده کنند و ورژن قدیمی تر رو استفاده نکنند. من در خدمتتون هستم. حالا این توضیحاتی از کل دوره بودش. اگر سوال داشتی از طریق آیدی من که توی کانال تلگرامی هست با من در ارتباط باشید.